خب تو ویدیو قبل که توپق هم زدم با اجازهتون، تو تست دیتا اوکی شناخت، سریع هم آورد بالا اینترنالو و انتقال دیتاش هم اوکی بود. یعنی شما راحت میتونستی مثلا ایمیج و ویدیو رو، عکس و ویدیو رو سریع انتقال بدی به کامپیوترت، یا از طریق برنامه‌هایی مثل از طریق آیتیونز و برنامه‌های واسطی مثل داکیومنت‌های مختلف در اصل عکس و ویدیو رو، این چیزها رو، دیتا ها رو سریع در اصل میشناخت و جابجا میکرد و میریخت داخل آیفون یا انتقال میداد به کامپیوتر. اوکیه، یه وسیله کارآمد خیلی تو سفر و جایی که بیرون هستین و کابل لایتنینگ نیست و حالا دور و بریاتون کابل تایپ سی دارن اندرویدی، خیلی کارآمده دیگه و قیمتش هم مناسبه، ارزونش هم هست، ولی خب ممکنه دیتاش اوکی نباشه. همین گزینه خوبیه. ارادت.